سیمرغ زنده است. شعری از شادروان محمد عالم مصباح. رویین تنان هلهله انداختن به شهر، سرخوش و شادمان سیمرغ مرده است. فریاد برکشیدم و گفتم که نه، سیمرغ زنده است، او جاودان بود، او جاودان بود. با نیشخند گفت یکی دیوانه را ببین، دوره اسطوره ها گذشت. رویین تن دیگر مردانگی و نام بربست رخت از کف رستم و سیمرغ مرده است. رویین تن دیگر، رویین تنان زنده و سیمرغ مرده باد. من نه نه نه، سیمرغ زنده است. سیمرغ چیست؟ از سبزی بهار یک نوبهار سبز، از سرخی شفق دریای خون لالا، از چشمک ستاره موهوم دور است یک آفتاب نور، از نفس پرتلاطم امواج پرخروش طوفان زندگی بگرفتند و سیمرغ ساختند. رویین تنان شوم سیمرغ زنده است. در جنگل سیاهی شبهای دیوزاد بر روی برگ نوشتم سرود صبح، بر معبد طلایی خورشیدهای دور، بر روی هر ستاره نوشتم آفتاب. اندر دل کبوتر شکسته بال و پا چندان بریختم ز خون عقاب ها تا باورم کنند که سیمرغ زنده است. گیرم که قاف نیست رستم و رخشش به باد رفت، دوره اسطوره ها گذشت، اما سیمرغ نیمه دوم آدمیت کی میمیرد؟ سیمرغ کی میمیرد؟ سیمرغ و در نهاد پاک بشر جاودان بود. سیمرغ زنده است.